ما سه پسران از کودکی همیشه با هم بودیم، دوست بودیم. با گذشت زمان این دوستی ژرفید. نیکولاس فرزند سرداد رس دهکده بود. سپی پدرش شکوهمند مهمان سرای زرین گوزن داشت، با باقی زیبا، درختانی سایه گستر که کنار رودخانه رسیدند. در آنجا بلمهایی برای راندن. من تیودور، پسر ارگ نواز کلیسا، دیگر پیشه های پدرم، رهبر خونیاگران، آموزگار ویولون، آهنگساز، باژبان، همه دوست داشتندش. ما تپه ها و جنگل ها به سان پرندگان شناختیم. به گاه بیکاری بس گشتیم، اگر سرگرم شنا کردن، بلمرانی، ماهیگیری، یخبازی یا سریدن از گریوه نبودیم. از انگشت شمارانی بودیم که در گلشن کاخ بازیدیم، آن هم از سر مهر فلیکس، کهنزاور کوشک. بسی شبان نزدش باشیدیم، کهوه نوشیدیم، تنباکو کشیدیم. وی روزگاری رزم توخت، از وین پدافندید. هنگامی که ترکان شکستند و گریختند، میان دستاوردها انبانهای کهوه یافتند. زندانیان ترک از ویژگی و کاربردش واژیدند. اینکه چسان توانستی از آن نوشاکی گوارا ساختن. زان پس فلیکس همیشه در خانه کهوه داشت، نوشید، ناگهان شگفاند. شبان طوفانی در خانه اش ماندیم، هنگام تندر و آذرخش از سرگردان مردگان گفت، از روان، از پرهیب، از نبرد و کشتار. افساییدیم. جادوگر و دیو فراوان دید. یک بار که نیمه شبی طوفانی در دل کوهستانی گم شد، زیر خیره کننده تابش آذرخش شکارگر افسانه‌ای دید. خشمناک از تندر که سگان جادوییش از میان انبوه ابرهای جنبان پیش دویدند. زمانی هم شب دیو دید. چند بار نیز تنومند شبکوری که خون خسبیدگان از گردن مکید تا میرند. همزمان
با بالهایش آرام و زندشان که بر نخیزند. دلگرماند که از پرهیب و پری نهراسیم، نه آزارند، تنها و پریشانند، سرگردانند، مهر جویند. دیگر نترسیدیم، همراهش به سردابهای کاخ رفتیم که جایگاه پریان بود. شبی پرهیبی برآمد، خموش، تیر و تار، اندر وای شناور. سپس ناپدید گشت. نلرزیدیم، نسهمیدیم. فلیکس گفت گاه سایه‌ای به بسترش آمد، دست سردی بر چهرهش کشید، از خواب پراندش. پروا خواست، همدلی جست. شگفتی این که فرشتگان دید، با هم واژیدند. بال نداشتند، جامه پوش بودند چون مردمان. از گفتار و کردارشان ندانستی فرشتند. آنگاه که شگفت آفریدن، به سان ناگهان ناپیدایی دریافتی. وی گفت اوشان شاد و دلپذیرند، نه افسرده و پریشان مانند پرهیبان. پس از این گونه گفت و شنودها، در بهارین شبی فردایش پگاه برخواستیم، گوارا چاشتی خوردیم، از او گسستیم، گامیدیم، از پل گذشتیم، به جای دلخواه رسیدیم، بالای درخت ناک تپه‌ای. بر سبززاری در سایه‌ای لمیدیم، آسودیم، واژیدیم، دود کردنی خواستیم. افسوس، آتش زنه و پولاد فراموشیدیم. اندکی سپرد، جوان پسری پرس زنان از میان درختان سوی من آمد، کنار من نشست، انگار شناخت من، دوستانه گپید. ما ناخویگر شرمگین از بیگانه هیچ نگفتیم. ناو جامعی زیبنده پوشیده بود، چهره گیرا، آوایی گرم، خوشندام، استوار. نخمیده ناهنجار شرمناک چون دیگر پسران. ندانستیم چسان گفت و گو آغازیم، ناگاه به تنباکو اندیشیدم. شاید همدودی ره گشای دوستی باشد، که یاد آوردم آتش نداشتیم. بیگانه خندان واژید، آتش آسان است. زبانم بست، چوبک را گرفت، بران دمید،
تنباکو سرخید. دودی آبی پام پیچان برخاست. جستیم، ترسان گریختیم. لابید زبان داد: نه آزارم، همدم جویم. ایستادیم، هنوز هراسیدیم. آندم که دیدیم دیگر دودی برنخواست، دل گرمیدیم. کنجکاوی بر بیم چیرید، بازگشتیم. وی فریبنده واژید، دل ربود. پدرام از یافت نادوستی نشستیم و گفتیم. پرسیدیم: چه بود آن شگفت؟ پاسخید: خود به خود، چون دیگر کنش ها. نماییشان؟ دیگر گریختن نخواهید؟ نه، زبان دهیم. کنار آبچاله ای رفت، در پنگانی برساخته از درخت برگی آب آورد. در آن دمید، پرتافتش. بیدرنگ فسرد، به ریخت همان آب وند. شگفتیم، خندیدیم، نترسیدیم. خواستیم دیگر چشمه‌هایی نماید. پذیرفت، واژید. هر میوه‌ای که پسندید، چه گاهش باشد یا نه، خواهم فراوردن. نامیدیم: نارنگ، سیب، انگور. در انبانتان است. خوردیم، باز خواستیم، نگفتیم. دیگر ننامید، تا نزدتان هستم، هرچه خواهید یابید. شگفتا، هرچه خواستیم، نان، شیرینی، خشکبار، همه آمادن. بیگانه هیچ نخورد، تنها شگفاندمان. از گل سنجابکی آفرید، به درختی جست، بر شاخه‌ای فراز سرمان نشست. نوفید. سگی آفرید اندازه موشی، که پای درخت وشت. گولید، سنجابک هراساند. از درختی به درختی گریزاند، تا هر دو در دل جنگل ناپدید گشتند. از گل پرندگان آفرید، پراندشان سرایان پریدند. گستاخیدم، پرسیدم: کیستی؟ پاسخید: فرشته. شگفتیم، سهمیدیم. نپریشید، از فرشته نبایید هراسیدن. آنگاه بسی زنان و مردان آفرید، هر یک اندازه دستنگشتی. اوشان سخت کار ورزیدند، میان چمنزار
جایی یافتند. آغازیدند دژی کوچک ساختن. زنان دوغاب آمیختند، در آبوندهایی گرفته بر سر، فراز دار بست ها بردند. مردان بنیاد ساختمان ریختند، پر کوشیدند، خوی از رخسار ستردند، لایه لایه دژ را ساختند. آرزومند نگریستیم، پرسیدیم: توانیم ما هم چیزی ساختن؟ آری. از سپی خواست برای باروهای دژ چند آتشبار سازد. نیکولاس را گفت چند نیزدار با خفتان، پوژه بند، کلاه خود سازد. خیشکاری من ساخت اسپان و اسواران. نامیدمان چگونه دانست؟ سپی پرسید: نامت چیست؟ آرام پاسخید: اهریمن. تراشه‌ای برداشت، با آن زنی که از فراز دار بست لغزید گرفت، برگردانید، واژید: چه کانایی پسا پس گامد. از شنود آن نام خشکیدیم. دستکارهای من فرو افتادند، شکستند. اهریمن خندید: چه شد؟ هیچ، گرچه نامیست شگفت برای فرشته‌ای. چرا؟ این نام اوست؟ آسوده گفت: آری، دایی من است. یک که خوردیم رخیدیم. با پسودنی شکستگان باز ساخت، دادمان تا کار فرجامیم. واجید: یاد ندارید وی نیز زمانی فرشته‌ای بود؟ سپی گفت: آری، به آن نندیشیدم. اهریمن افزود: پیش از رانده آمدن بیگناه بود. نیکولاس پذیرفت: درست است. اهریمن گفت: خاندانی دارم نیکو، در این دودمان تنها داییم گناهید. لرزیدم، بر نگریستم، پرسشی از درون مرا فشرد، شرمیدم. اهریمن ورزایی آفرید، بر زمین نهاد، لبخندید. در دل پرسیدی آیا داییم را دیدم؟ بیوران بار. میان بچه فرشتگان خاندانمان دویومی بودم که بسیار دوست داشت. از نوباوگی که هزار سالم بود تا هنگام فرود 8000 سال
پایید. سپی شگفت. 8000؟ آری. انگار رای خواند. درست است، نوجوان نمایم، آنچه زمان نامید برای من فراخ است، بس سالیان بایند سپردن تا فرشته ای بالد. خواستم چیزی پرسیدن که گفت: آنگونه که شمارید 16000 ساله ام. سپس روی به نیکولاس کرد. نه، فرود ما را در نگرفت. تنها داییم که نامش بر من گذاشتند بود که میوه آن درخت خورد. آن زن و مرد با همان میوه فریفت. جزو ما گناه نشناسیم، گناه نورزیم. سخن برید. دو کارگر به یک دگر آویختند، دشنامیدند با آوایی چون وزوز انگی. اهریمن دست یاخت، گرفتشان، لهاندشان، گوشه‌ای پرتافت. با دست مالی خونین انگشتان پاکید. افزود: به ستم نگراییم، ستم نورزیم. شگرف گفتاری بود. این کشتار بیشرمانه تکاندمان. پشمردیم. لهیدگان وی نآزردند. درماندیم. دوستش داشتیم. او را نژاده پنداشتیم. به او بالیدیم. ارجش فرو کاست. اهریمن خونسرد از ره سپاری هایش گفت، از دیدنی های سامانه خورشیدی، کهکشان ها با شندگان نامیرا. همزمان اندوهناک رویدادی برابر چشمانمان گذشت. همسران آن مردگان لهید تنان را یافتند، گریستند، زاریدند. کشیشی زانو زد، دستان بر سینه چلیپاوار نیایید. دوستانشان دلسوخته انبوهیدند، ارج گذارانه کلاه از سر برداشتند. عشق بر رخسار روان خمیدند. اهریمن نپروایید تا مویه آزردش. ستبر تخته نشینه تابمان برداشت، کوفت بر سرشان چون مگسان، خاکشان کرد. فرشته‌ای که کشیش کشت، ستم نشناخت. درماندگان تباهاند. کشتگان مگر پریستار مرگ را نبیوسیدند. به پرستشگاهی پای نگذاشتند، سرود نیایش نشنودند. ما گواهان این کشش بودیم. خیشکاریمان
آگاهاندن مردمان. باری اهریمن وا گفت افسودمان، فراموشیدیم او را، گوشیدیم بازیچه‌اش شدیم.